یه بازپرس کاربلد اول تحقیق میکنه بعد انجام میده. انجام نمیده بعد عذرخواهی کنه. چیز خاصی هم نیست. این ازای دست جمعی توی باغ از کلانتری فرستادن. دیدیم همشون لخت و استخر. زن و مرد، نه محرم نامحرم، هیچ. شما مشروبات الکلی مصرف کرده بودین؟ آقا من نجسی نمیخورم، حرومه. با هم برین تو استخر حلاله؟ شما ساکت باش. آقای مهندس صادقی هستن شهردار. مسئول شهر نخیر. شرعیش این بود که اول عقد میکردید بعد رابطه برقرار میکردید. 6 جفت با بالا اینجوری جون میدید با هم. بابا میرم دیگار بکشم شرف تو به چی فروختی ها؟ به من بگو.